خوش اومدید به روم باستان و کوچکترین کشور کل دنیا، کشور واتیکان. من حسین هستم. من نیکا از کانال پرشین اکسپلوررز. ما این سفر روم و واتیکان رو توی این سفر اروپای امسالمون نرفته بودیم، اینو 3 سال پیش رفته بودیم. منتها اون دفعه هم حسابی فیلم گرفته بودیم و به خاطر همین خواستیم حالا که سری ولاگای اروپا رو پخش کردیم از همون فیلم‌ها استفاده کنیم که شهر زیبای روم و این کوچکترین کشور دنیا رو هم بهتون نشون بدیم. و تا الان بین این کشورهای اروپایی که رفتیم به نظر من روم از همه شهرهای اروپایی قشنگ‌تر بود. بریم ببینیم نظر شما هم همین هست یا نه. بزنید. کشور واتیکان. اینجا میدون سن پیتر هست در واتیکان. این کلیسای معروف سن پیتر هست که روی قبر سن پیتر ساخته شده که یکی از اولین یاران عیسی مسیح بوده و اولین پاپ تاریخ هم بوده. شهر واتیکان با اینکه در وسط شهر روم قرار داره اما برای خودش یک کشور مستقله. این میدون سن پیتر هم در واتیکان قرار داره ولی قسمت عمومیه و همه توریستا و مردم میتونن بیان از کلیسا دیدن کنن و اون طرف کلیسا هم قسمت خصوصی و مسکونی واتیکان قرار داره که پاپ هم اونجا زندگی میکنه و با یه دیوار از قسمت شهر روم جدا شده. اینجا کلیسای سن پیتر در واتیکان هستش که در دوران رنسانس ساخته شده و از یه جایی به بعد طراحی این کلیسا رو میسپارن به میکلانژ و میکلانژ سری طراحی رو تغییر میده و نتیجهش میشه این کلیسای زیبا. حالا البته یه سری از طراحی‌هاش هم مربوط به دوران بعد از میکلانژ، مثلا این یکی مجسمه‌ای که اینجا می‌بینید از پاپ الکساندر هست در اواخر قرن 17 که یکی دیگه از مجسمه سازای مطرح اون زمان ساختتش. ایشون پاپ سنت جان 23 هستن، پاپ اواخر قرن 20 میلادی و مجسمه نیست، این واقعا خود شخص سنت جان 23 هست که با واکس پوشیده شده و این تو قرار گرفته. الان توی راهروی دایره‌ای شکل کلیسای سن پیتر هستیم که بریم برسیم به گنبدش. یه راهروی خیلی طولانی و طویل داره که حسابی داریم ورزشمون هم میکنیم برای امروز. با آسانسور هم میشد رفت ولی خب با پله یکم حالت چالش داره و ما تصمیم گرفتیم که با پله بریم. رسیدیم به بالای پله ها و زیر گنبد کلیسای سن پیتر و از اینجا میتونیم اون پایین رو ببینیم که الان بودیم. این نرده رو کشیدن که کسی نپره پایین. دیوارهای مرمری و زیبا، طراحی های خیلی زیبایی داره و با چسبوندن قطعه های مرمر رنگ های مختلف این نقاشی ها رو درست کردن.
اینجا هم یه دونه راهبه میبینیم. اینجا پشت بوم میانی کلیسا هست. این همون مجسمه های با ابهتی که از پایین میدیدیم، اینجا میتونیم پشتشون رو ببینیم. و از اینجا ما میخوایم بریم تمام با پله برسیم به بالای این گنبد که از اونجا بتونیم شهر واتیکان رو ببینیم. 300 تا پله هست و میخوایم بریم طی کنیم. هنوز ادامه داره این راه پله. هنوز نوشته 160 قدم دیگه مونده. زاویه دیوارا تالا راه پله به این تنگی نیده بوده. یا حالا پله ها پله شد، همه جور پله مدل پله دیدیم. رسیدیم به بالای گنبد کلیسای سنت پیتر و از این بالا چشم انداز شهر واتیکان رو داریم. بریم از زاویه بهتر براتون توضیح بدیم راجع به این شهر. اینجا شهر واتیکانه که برای خودش کشور محسوب میشه. دور تا دور شهر روم میبینین و واتیکان برای خودش با اینکه 1000 نفر، کمتر از 1000 نفر جمعیت داره و مساحتش هم 100 ایکره، با این حال تیم ملی فوتبال داره و برای خودش کشور مستقل و توی همین چند ثانیه میتونیم از این بالا مساحت این کشور رو ببینیم. اون قسمت هم دیوار واتیکانه شهر که میتونید مشاهده کنید. در واقع این کشور رو از روم جدا میکنه. اینجا داریم کنار دیوارهای واتیکان رو میریم. اون ور دیوار یک کشور دیگه است. اینجا موزه واتیکان هست که قسمت فضای آزادشه و از اونجایی که توی خاک واتیکان قرار داره و یک کشور دیگه است، موقع ورود حتی کارتای واکسنمون هم چک کردن. بریم با هم موزه رو ببینیم. ما از بخش امپراتوری های روم شروع کردیم. اولیش اینجا سزاره و همینجوری تا ته سالن امپراتوری مختلف و رسماشو اینجا داشتن. اینجا اتاق حیوانات موزه هست و اواخر قرن 18 ساخته شده. چه کله های شیر و الاغ و گاو و اینجور چیزا میبینیم. این هم باز دوباره یه سمت دیگه بخش حیوانات، کلی شیر و پلنگ مشکی و اینجور چیزا هست. سر مجسمه های این موزه قرن 15 به بعد ساخته شدن، ولی این یه دونه‌ای که اینجا میبینید این مال 100 سال قبل از مسیحه که در قرن 15 اون پیداش کردن و اضافهش کردن به موزه، ولی نمیدونن دقیقاً چیه. تعبیرهای مختلفی هست. یکی از تعابیر اینه که یکی از قهرمانان یونانی که خودکشی کرده بوده این نماد اونه. اینجا وارد بخش مصری شدیم و ابوالهولا رو اینجا میتونیم ببینیم. این قسمت از موزه گالری نقشه هاست. از این طرف راهرو تا اون طرفش 40 تا نقشه هست که هر کدوم از این نقشه ها نماینده یه ناحیه خاص از ایتالیا هست. این تابلوها نه تنها نقشه اون ناحیه رو داره، بلکه روش یه سری جزئیات اضافه داره که ویژگی های اون ناحیه و همچنین یه سری از وقایع اون ناحیه رو شرح میده. مثلا این قایقایی که گوشه این بغل نقشه می‌بینید یه معنی خاصی داره، یا اون اژدهایی که به گوشه اون نقشه می‌بینید واسه معنی خاصی داره. روی این نقشه می‌بینید گوشش یه سری بچه هست یا اینم یه داستانی رو داره ادا می‌کنه. و باز این قایقا که حتی توش مثلا یه سری آدم هست و یه کارهای خاصی دارن می‌کنن، اینا تمامش معنی داره. یعنی هر کدوم از این نواحی ایتالیا که روی نقشه نوشته شده، این نقشه‌ها یه داستان خاصی دارن راجع به اون ناحیه ارائه می‌کنن. اگه بگیری نگاه کن، تمام سه بعدی کار شده. تمام این مجسمه ها همه مجسمه های واقعی و نقاشی نیست. رسیدیم به انتهای راهروی نقشه ها.
و یه نکته هم که یادم رفت بگم این بود که اینجا در قرن 16 هم ساخته شده. اینجا سالن ایماکولاتا هست که اخیرترشون در قرن 19 هم ساخته شده و روی دیواراش همه شخصیت‌های مسیحیت و انجیل رو به نمایش کشیده. از موزه محل زندگی الکساندر بورجیا بوده که در واتیکان زندگی میکرده و این سقفش ببینید چه تزیینات باحالی داره. همش فلزیه. در این اتاق تمام متعلقات پاپ‌های دوران مختلف نگهداری میشه که از طرف سیاستمدارهای کشورهای مختلف بهشون داده شده. این قسمت هم تمام این سری انگشترهایی که پاپ‌ها دستشون میکنن رو گذاشتن که میتونیم مشاهده کنیم. و مثلا ظروفی که به عنوان هدیه گرفته بودن از سیاستمدارای کشورهای دیگه. اینجا سیستین چپل، معروفترین قسمت موزه که محل انتخاب پاپ بعدیه. کل سقفشو میکلانج تا سال 1512 نقاشی کرده و معروفترین اثرش اسمش هست Creation of Adam، یعنی آفرینش آدم. اینجا داخل شهر یا کشور واتیکان هست که از توی موزه، پنجره موزه میشه دیدش. بهش میگن واتیکان گاردن. تورای مختلفی داره که توریستا میتونن بیان و وارد این قسمت ناحیه واتیکان سیتی بشن. و مثل همه تورای دیگه اینجا هم به سوغات فروشی ختم شده. و ما داریم این ظرفه رو میگیریم برای یادگاری از واتیکان. پازل 1000 تیکه هم داره. اینجا هم یه سری روسری‌های مختلف. پلیس اسبی هستن در شهر روم دور شهر واتیکان. این کالسیم معروف رومه که 2000 سال پیش ساخته شده و جزء عجایب هفتگانه دنیا هست. اون اوایل که ساخته شده بوده به منظور جنگ‌های گلادیاتوری و جنگ‌های حیوانات استفاده می‌شده و همچنین برای اعدام اونایی که محکوم به اعدام شده بودن مینداختنشون جلوی حیوانات وحشی و آدما میومدن تماشا می‌کردن. در طول قرن‌ها کاربرد این کالسیوم تغییرات خیلی زیادی کرده. یه بازه‌ای به عنوان قبرستون استفاده شده، یه بازه‌ای به عنوان مثلا محل اجاره و سکونت استفاده شده، یه بازه‌ای به عنوان قلعه بوده و حتی یه زمانهایی هم کارگاه تولید پشم بوده. و خلاصه خیلی کاربردهای متنوعی داشته. امروز هم که کاملا کاربرد توریستی داره. بریم با هم داخل این ساختار شگفت‌آور دنیا رو ببینیم. از صحنه نبرد یا آرنای کولوسیوم شروع کنیم که اون زمانا با شن پوشیده شده بوده که وقتی خون میریزه جذبش کنه و لازم نباشه مدام تمیزش کنن. زیر این آرنا یه منطقه زیرزمینی 2 طبقه وجود داره که حیوانات رو توش نگه می‌داشتن و قفس‌ها از طریق سیستم قرقره و آسانسور به صحنه آورده می‌شدن. یه سیستم مهندسی پیچیده بوده برای زمان خودش. کولوسیوم گنجایش 50,000 تا 60,000 نفر رو داشته که بر اساس طبقه اجتماعی به بخش‌های مختلف تقسیم می‌شده. امپراتور و خانواده‌اش در بخش ویژه‌ای به اسم پولوینار با یه سایبون برای محافظت می‌شستن. سناتورها در طبقه اول و بعدش شهروندای ثروتمند. طبقه متوسط و کارگر طبقات بالاتر بودن و برده ها در بالاترین طبقه روی صندلی‌های چوبی میشستن. این چیزی که الان میبینیم فقط 1/3 از مصالح و ساختار اولیه این بنا هست. بقیه‌اش رو در طول زمان برداشتن برای کاربردهای دیگه. میگن نمای بیرونی کولوسیوم هم در اصل با سنگ مرمر پوشیده شده بوده ولی از اون زمان بازیافت شده توی ساختمان‌های دیگه استفاده شده. دیوارهای داخل هم همه در قدیم گچکاری و تزیین شده بودن و طبقه همکف سنگ مرمر داشته. این
بنا 4 تا دروازه داشته که یکیش به عنوان خروجی برای گلادیاتورها و حیوانات مرده استفاده می شده. قبلا گفته بودم که این ساختمون بعد از پایان نبردهای گلادیاتوری در طول زمان بارها کاربردش تغییر کرده بوده. یکی از کاربردهای اخیرترش توی جنگ جهانی دوم محل مخفی کردن اسلحه‌های نازی‌ها بوده که توی فاضلاب‌های کلوسیوم نگه می‌داشتن. در همون دوران موسولینی دیکتاتور وقت ایتالیا از کلوسیوم به عنوان نماد اقتدار ایتالیایی‌ها استفاده می‌کرده. جلوش رژه برگزار می‌کرده که به ایتالیایی‌ها غرور بده و تشویقشون کنه تو جنگ شرکت کنه. الان رسیدیم به فواره تروی، فواره معروف شهر روم. فواره تروی یکی از نمادهای شهر رومه که تو قرن 18 ساختنش در انتهای راه آب آکواویرگو. آکواویرگو یه راه آب 4000 ساله است که از 20 کیلومتر بیرون شهر به شهر روم آبرسانی میکرده و نبوغ مهندسی اون زمانو میرسونه. قدیمی ترین کلیسای غرب جهانه. این کلیسا اسمش هست سنجیوانی لوتران و بهش میگن آرچ باسیلیکا، یعنی کلیسای ارشد و همچنین کلیسای مادر مذهب کاتولیک. این کلیسا در قرن 4 میلادی ساخته شده. البته خب بازسازی‌های زیادی روش انجام شده به خاطر همین تر و تمیزه. اینم میدون دورش در شهر روم. اینم شهر روم ساعت 11 شب. بعدین حسابی زنده سوال داره که مشاهده میکنی کلی آدم خیابونان رو دارن پارتی میکنن شدید. هی بونجورنو گراتیه دیورتیتی. چه خبره؟ نظرت راجع به شب‌های روم چیه حسین؟ فعلا که خیلی باحالوده. قراره بیشتر ببینیم. اینم از مست و پاتیلای این شهر. دختر 10 بار افتاد. جمعیت رو ببین اینجا. داره واقعا انگار نه انگار شهر. اینجا بخش شب زنده‌داری رومه، یعنی دیگه قشنگ اومدیم توی مرکز شب زنده‌داری و میخوایم ببینیم که شبا تو روم چه حسابی داره. اینجا هم کوچه پس کوچه های روم هست. در شب زندگی شبانش رو میشه دید اینجا. واقعا خیلی جالبه. ساعت 12 نصف شب ببینید چه خبره. انگار نه آب ندارن اصلا. واقعا چطور آدم میتونه این هیاهوی خیابونای روم رو ببینه و شاد نشه؟ فقط این ساختمونای بافت قدیمی اروپایی رو ببینید و با این هیاهوی جمعیت. ساعت 12 نصف شب همه ریختن بیرون قشنگ دارن کیف دنیا رو میکنن. اگه شیطونی میکنن واقعا خیلی باحاله، خیلی باصفا. خیابون رو ببینید چقدر قشنگه. کلی رستوران‌های مختلف داره، مردم نشستن قشنگ انگار تا ساعت 8 شبه.
همه شروعی شهر که از طرف ساعت 1 نصف شب رسیدیم به یک بنای تاریخی دیگه، یه فواره کوچولو. Spero che Roma per voi sia bella quanto per me. اینجا چون معروفه به شب زنده داری، کلا هر شب میان اینجا رو گند میزنن، آت و آشغال میریزن اینجا، میشینن اینجا برای خودشون مست میکنن، اشغال میکنن و پاسمانده های خودشون رو ول میکنن، ولی چند ساعت بعد برگردین اینجا تمامش تر و تمیز شده. خیلی خوب به شهر برسه. امروز پا شدیم، روز دومیه که تو رومیم، داریم میریم تور واتیکان گاردن، باغ‌های زیبای واتیکان رو ببینیم و فهمیدیم که با این تور حتی میتونستیم بعدش بیایم موزه رو ببینیم. 40 یورو بود نفری، ولی خب متاسفانه چون ما نمیدونستیم، دیروزم دوباره موزه رو که اومدیم جدا برای موزه پول دادیم. اشیایی که بهمون دادن تور لیدرمونه و داخلش صحبت میکنن که همه بشنون راجع به واتیکان گاردن. دیوارایی که میبینید مرز بین ایتالیا و واتیکان هست. اون طرف دیوار شهر رومه و این طرفش واتیکانه. ما اینجا از موزه اومدیم بیرون و داریم میریم که داخل شهر رو یکم ببینیم. اینجا آبخوری گاردن واتیکانه. این مجسمه که میبینیم این مال 2000 سال پیشه. اینا موقعی که پیداش کردن قطعه بوده و قطعه‌اشو به هم چسبوندن که این شکلی شده. واسه گردنش هم مال این مجسمه نبوده، واسه همین یکم گردنش بلندتره، درست‌تره. مساحت این کشور کمتر از نیم کیلومتر مربعه، یعنی یک کوچولو بزرگتر از پارک ملت تهران. جمعیت این کشور حدود 900 نفره که فقط نصفشون شهروند واتیکانن و پاسپورتشو دارن. بقیه خارجی هن و فقط اونجا کار میکنن. افرادی که پاسپورتشو دارن فقط ارکان مذهبی بلند مرتبه مسیحیت هستن که مهمترینشون خود پاپه. دلیل وجودش این بوده که حدود 1000 سال پاپا فرمانروایی بخش‌های وسیع از ایتالیای کنونی رو در اختیار داشتن، ولی تو قرن 19 امپراتوری ایتالیا تمام اون نواحی رو ازشون میگیره و به حکومت دینی پاپ پایان میده. سالیان سال پاپ‌ها احساس حقارت میکردن و میگفتن با این وضعیت ما زندانی امپراتوری ایتالیاییم. بالاخره اوایل قرن 20 پاپ با حکومت ایتالیا توافق میکنه که حکومتشون رو به رسمیت بشناسه، ولی در عوض واتیکان از حکومت ایتالیا مستقل بشه و به این شکل کوچکترین کشور دنیا شکل میگیره. بخش مسکونی شهر واتیکان دسترسی عمومی نداره، ولی با این حال یکی از درآمدهای اصلیشون صنعت توریسمه از طریق موزه واتیکان که جزو 10 تا موزه معروف دنیاست و همچنین گشت‌های هدایت شده در باغ‌های شهر واتیکان.
راهنمامون گفتش که خیلی از درختای این باغ هدیه هستن از طرف سیاستمدارای کشورهای دیگه. مثلا این یکی درخت رو گفتش که نتانیاهوی اسرائیل چند سال پیش هدیه داده به پوپ. این دیوارایی که می‌بینید مرز بین واتیکان و روم ایتالیاست. اینجا ساختمان علوم تحقیقات هست که یه سری فعالیت علمی هم داشته باشن. با وجود اینکه کشورش فقط 1000 نفر جمعیت داره می‌خواستن کامل باشن و از نظر علمی هم فعال باشن. اینجا محل برگزاری مراسم و ارائه دادن مثلا پژوهش و اینجور چیزاست. اینجا قشنگترین قسمت واتیکان گاردنه و بخشی از ساختمان علوم تحقیقات هم هست. همچنین به عنوان تفرجگاه هم ساخته شده بوده. اینجا کلی هم لاک‌پشت داره. این لاک‌پشت‌ها هم ببینید چقدر بامزه‌ن. و اون طرفش میتونین یه سری از این ساختمان‌های مسکونی این شهر یا کشور واتیکان رو ببینیم. اون 1000 نفر جمعیتی که داره تو همین مجتمع‌های مسکونی که این شکلی هستن زندگی میکنن. اونم ماشیناشونه که اونجا پارکه. یه نمونه از بخشای اداری شهر واتیکان رو میتونیم ببینیم. برجی که میبینین خیلی قدیمیه ولی بازسازی شده و به عنوان بالاش آنتن رادیویی که به این منظور استفاده میشه. این ساختمون اقامتگاه تابستونی یه سری از پوپا بوده. الان به عنوان ساختمون تقریبا اداری استفاده میشه. اون طرفش کلی ماشین پارک بود و یه سری اهالی واتیکان دارن توش کار میکنن. جالبه تورای این شهر واتیکان و باغ واتیکان فقط صبح برگزار میشه به خاطر اینکه بعد از ظهر خود پاپ میاد اینجا قدم میزنه و توریست‌ها اجازه ندارن اون زمان توی شهر باشن. اینجا فرودگاه واتیکان هست. البته خب مال هواپیما نیست، فقط هلیکوپتر اینجا میشینه و دیگه برای رفت و آمد راحت‌تر پاپ و سیاستمدارای دیگه. این باغچه به سبک باغبانی ایتالیایی ساخته شده که توش گل نداره و پرچم واتیکان رو توش در آوردن. ببینین چه مجموعه فواره قشنگی ساختن با یه عقاب بالاش و دلیل ساختش این بوده که در قرن 16 روم خیلی خشک شده بوده و پاپ اون زمان میاد ترتیب میده که آب برسونن به روم. حالا یه سری تغییرات جغرافیایی تو زمین ایجاد میکنه که آب برسه و یه عالمه فواره در اون زمان میسازن و اینم به عنوان مثلا یادبود از همون زمان ساخته شده. اینم شکل اژدهاه ولی خب به مرور زمان خراب شده. اینجا میدون مردم هست که به طور تاریخی دروازه روم بوده. به خاطر اینکه مهمترین جاده به سمت شمال از ایتالیا به سمت شمال از اینجا شروع می شده و مسافرانی که می اومدن اولین منظره‌ای که از روم می دیدن این میدون بوده. و همچنین این میدون به عنوان محل اعدام عمومی هم استفاده می شده که آخرین بار سال 1826 این اتفاق افتاده و الان دیگه از این کار نمی‌کنه. که تو خیابونای روم قدم میزدیم یه رستوران خیلی باحال به اسم کاوالیری دل کومرسیو. مجسمه ها رو ببینین دور تا دور رستوران. اون طرف هم مشروب فروشی و شیرینی فروشی داره. یه سری میز و صندلی همون طرف داره که دور تا دورش های مجسمه هن. این میدون پوپولو هم مثل خیلی جاهای دیگه روم مجسمه و اینجور چیزا هست. اینجا سزار و ابوالهول و اینجور چیزا رو میبینیم. اون بالا یه دونه مکان هست برای اینکه بریم شهر رو ببینیم و اینجا هم الان یه دونه کامیون آوردن که در واقع سن سیار کنسرت سیار برگزار میکنن. این میدون شلوغی که میبینین میدون اسپانیا هست در شهر روم و اینم پله های اسپانیایی که معروف ترین پله های کل ایتالیا هست. دلیل اسمش که شده پله های اسپانیایی این بوده که قدیما اون پایین یعنی بغل اون میدون سفارت اسپانیا بوده و خب قبل از اینکه این پله ساخته بشه اون میدون اسمش میدون اسپانیا بوده. اون
بالا هم یه دونه کلیساه که سالیان سال داشتن، یعنی حدود 200 سال بین قرن 16 تا 18 همجوری بحث و بررسی بوده که چجوری بیایم این کلیسا رو وصل کنیم به این سفارت اسپانیا که اون پایینه و این پله هم وجود نداشته، ولی جالبه که 200 سال بالاخره طول میکشه تا دست به کار بشن و این پله ها رو تشکیل دادن که الان دیگه معروف شده به پله های اسپانیا. طراحش هم یه طراح خیلی معروف فرانسوی بوده. این هم یه دونه حوض فواره کوچیک هست پایین این پله‌های اسپانیایی معروف. قلعه 1900 سال قدمت داره و مربوط به امپراتوری رومه. اسمش پانتئون هست و یکی از این ستونای عتیقه رو هم جلوش گذاشتن که بهش میگن آبلیسک. اون یکیش اگه یادتون باشه توی میدون مردم بود و یکی دیگه‌ش هم جلوی کلیسای سن پیتر بود. اینجا میدون ناووناست، یعنی میدون کشتی که خیلی اینجا رو به عنوان قشنگترین جای شهر روم میشناسن. حالا جالبه که اینجا رو ما به عنوان آخرین نقطه سفرمون داریم میبینیم، ولی اینجا خیلی نقطه نمادینی هست در روم و دلیلی هم که اسمش شده میدون کشتی اینه که یه زمانی اینجا رو کامل آب گرفته بوده و سری جنگای دریایی تمرینی اینجا برگزار شده بوده و دیگه از همونجا اسم میدون کشتی رو روش گذاشتن و مونده. این مجسمه ها رو ببینید، چه ابهتی، چه فواره زیبایی.